درود دوستان، قرار توضیحاتی در باب ورلد آف وارکرافت نسخه کلاسیکش، داستانهایی از ایوین فارست و به طور خاص چالش‌های نورثشایر داشته باشیم. این عنوان منو خیلی یاد یکی از بازی‌هایی میندازه که عنوان خیلی طولانی داشت. به هر حال ورلد آف وارکرافت سال 2004 منتشر شد، موفقیت چشمگیری به دست آورد به طوری که سال 2010 حدوداً 12 میلیون نفر سابسکرایبر داشت. سال 2019 بلیزارد این امکان رو فراهم کرد که وو وانیلا رو تحت عنوان ورلد آف وارکرافت کلاسیک دوباره بازی کنیم. توی این سری از ویدیوها میخوایم داستانها و مأموریت‌های مناطقی از آزروس رو بریم بررسی کنیم با هم دیگه. برای شروع انسانها رو انتخاب کردم. نژاد انسان به همراه نایت‌الفا، دورفا و نومها اتحادی رو تشکیل دادن تحت عنوان الاینس. کاراکترهای انسان بازی رو تو منطقه به اسم جنگل الوین شروع میکنن. توی این منطقه شهر بزرگی وجود داره که اکثر افرادی که ورلد آف وارکرافت بازی کردن یا باش آشنا هستن اسمش رو شنیدن. استورمویند. مرکز حکومتی انسان هاست و پایتخت قلمرو الاینس ها هم محسوب میشه. این شهر قدمتی بیشتر از 1000 سال داره. توی جنگ اول توسط اورکا تسخیر شد، قسمت زیادیش نابود شد و بعد از شکست هورد در جنگ دوم که یه اتحادی بود بین اورکا و ترول ها توی اون بازه، و عقب نشینی و اسارت اورکا، شهر دوباره پس گرفته شد و بازسازیش شروع شد. پادشاه این شهر وریان رین هست و اخیراً، منظورم از اخیراً در واقع اتفاقاتیه که توی ورلد آف وارکرافت کلاسیک داره میفته. توی سفری به سمت ثرامور گم میشه و ناپدید میشه، خبری ازش نیست. تصمیم بر این میشه که پسرش اندوین پادشاهی رو بر عهده بگیره، ولی با توجه به اینکه اندوین کودک هست نیازمند این هست که مشاورینی رو داشته باشه. در این بین بانو پرستور یکی از مشاورین بسیار مهمشه و هایلورد بولوار فور دراگن فرماندهی قوای استورمویند رو بر عهده داره و بهش مشاوره میده. علیرغم صلحی که بین هورد و الاینس شکل گرفته بود، یه صلح متزلزل، یه تنش‌هایی اخیراً بین این دوتا اتحاد شکل گرفته و به خاطر همین سربازهای استورمویند راهی مناطق مختلفی میشن تا از قلمرو الاینس ها محافظت کنن و با نیروهای هورد بجنگن. با توجه به شرایطی که استورمویند داره، خیلی از شهروندان برای دفاع از استورمویند و جنگل الوین داوطلب شدن که ظاهراً ما هم یکی از اینا هستیم. بریم ببینیم چطوریه. انسان ها بازی رو تو منطقه به اسم نورثشایر شروع میکنن. یه دره طوریه و اولین شخصی که باهاش صحبت میکنیم ویلم هست که اما اول کار میگه حسابی خودتونو واسه کلی کار اینجا باید آماده کنین. حین صحبتش اشاره میکنه به این که عمده نیروهایی که استورمویند داشت به مرزها فرستاده شدن و واسه همین منظورش از کار کشاورزی نیست، بلکه مسئله محافظت از استورمویند و وطن هست. در نهایت میگه که بریم با مارشال مکبراید صحبت کنیم. مارشال توضیح میده که در حال حاضر راه برای گروه‌های یاغی و فاسد باز شده تا هر کاری دوست دارن بکنن و ما نه تنها از بیرون مرزها تحت فشاریم، تهدیدهای داخل مرزی هم واسمون ایجاد شده. اولین مأموریتی که به ما میده اینه که بریم تمیزکاری کنیم. حالا چه تمیزکاری؟ اینجا میگه عده کوبالد توی جنگل‌های شمال جا خوش کردن و آفت جون ما شدن. اینجا مأموریت ما اینه که یه تعدادی از این موجودات رو تو جنگل بکشیم تا بتونیم کوبالت ها رو از این منطقه دور کنیم.
اما کوبالت چیه؟ کوبالت ها یا به آلمانیش کوبولد ها ارواح افسانه‌ای هستن. این موجودات به افسانهشون ریشه آلمانی داره. طبق این افسانه ها به شکل‌های مختلفی در میان، جاهای مختلفی هم زندگی میکنن، از جمله توی خونه، توی کشتی‌های دریایی یا معدن‌ها که تو انجام خیلی از کارها به آدم‌ها کمک میکنن، گرچه همیشه هم این نقش کمک کننده رو نداشتن و بعضی موقع‌ها آدم‌ها رو اذیت میکردن. چیزی که شاید جالب باشه نامگذاری عنصر کوبالت هست که این هم ریشه مشترکی با این افسانه داره. توی قرون وسطا مردم تو اروپا فکر میکردن که تو معدن‌ها یه سری ارواح زندگی میکنن، یعنی همین کوبولت‌ها. معدنچی‌ها که سنگ‌ها رو استخراج میکردن و بعدش ذوب میکردن، بعضی موقع میدیدن که بخارهای سمی تولید میشه و فکر میکردن این بخارهای سمی به خاطر وجود این ارواحه که این سنگ‌ها رو جادو کردن. عنصر کوبالت قرن 18 توسط دانشمندان نامگذاری شد. اگرچه اون بخارای سمی که گفتم مربوط به آرسنیک میشد و آرسنیک معمولا تو سنگ‌های معدنی در ترکیب با کوبالت و مواد دیگه وجود داره، ریشه نامگذاری کوبالت به همین باور مردم قرون وسطا برمیگشت. خب برگردیم به داستان بازی. بعد از انجام مأموریت و برگشتن پیش مکبراید توضیح میده که کوبولت ها به شکل توده‌ای خیلی مشکل سازن و در ادامه میگه که طبق گزارش مأمورینش مشکل کوبولت ها بزرگتر از چیزیه که فکرش رو میکرد. یه گروهی از کارگرهای کوبولت رو جلوی معدن اکوریج دیدن که اردو زدن و میدونیم اقلن 10 نفرن. از ما میخواد بریم اونا رو بکشیم و بررسی کنیم ببینیم که آیا تعداد بیشتری ازشون هست یا نه. برگردیم پیش مارشال مکبراید تا راجع به شرایط بهش توضیح بدیم. همونطور که چند لحظه قبل دیدیم تعداد کوبولت ها زیاد بودن و ما تازه اصلا وارد معدن هم نشدیم. بعد از گزارش دادن به مارشال، مکبراید به ما مأموریت دیگه ای میده و این سری قرار پاکسازی معدن رو داشته باشیم. مارشال معتقده هرچقدر بیشتر دست رو دست بذاریم کوبولت ها بیشتر توی معدن ریشه میدونن و غیر قابل مهار میشن. راجع به تاریخچه کوبالت ها توی ورلد آف وارکرافت اطلاعات زیادی در دست نیست. کاوشگر بسیار معروفی به نام بران برانزبیرد وجود داره که بعدها ملاقاتش میکنیم.
طبق تئوری که به اون نسبت داده شده، کوبالت‌ها حاصل تکامل گونه دیگه ای از موجودات هستن که در ادامه باهاشون مواجه میشیم و اون موقع توضیحات بیشتری میدن. تا حالا احتمالا متوجه شدید که کوبالت‌ها روی سرشون شمع نگه میدارن. در واقع این شمع‌ها بهشون کمک میکنه که توی تاریکی ببینن و کاراشون رو انجام بدن. به شدت نسبت به شمع‌هاشون حساسن و از تاریکی میترسن، علیرغم این هم که سالها، یعنی قرنها، شاید هزاران سال توی جاهای تاریک کار کردن، بیناییشون تکامل پیدا نکرده اونقدر شاید، و واسه همین همیشه شمع همراهشون هست. از کوبالت‌ها خیلی سوء استفاده شده و مورد آزار و اذیت قرار میگیرن. مثلا خود من الان در حال حاضر ببینین که چقدر اذیتشون کردم. اما گونه‌های هوشمندتری وجود دارن نسبت به کوبالت‌ها که حتی اومدن از کوبالت‌ها به عنوان برده استفاده کردن و میکنن تا توی معدن کار کنن و سنگ‌ها رو به نفع اونها استخراج کنن. این موجودات البته همیشه هم اینطوری نیستش که در جایگاه بسیار بدی قرار بگیرن. تعدادی از اینها با گونه‌های دیگه همکاری، بعضاً همیاری و همسفرگی دارن. اصولاً در ازای محافظت ازشون یه عده‌ای از مخازن و منابع معدن‌ها رو در اختیار گروه مقابل قرار میدن. اقتباس از کوبالت‌ها واضحاً مختص ورلد آف وارکرافت نیست و توی بازی‌های دیگه هم وجود دارن. موسیقیدان‌های مختلفی از این افسانه الهام گرفتن، این افسانه‌ها در واقع الهام گرفتن و قطعات موسیقی مختلفی رو به همین نام‌ها یا در راستای توصیف این افسانه‌ها ساختن. داستان‌های مختلفی وجود داره که یا به شکل شفاهی یا به شکل مکتوب هم حاوی داستان‌هایی از این کوبالت‌ها هستند. لزوماً همیشه هم این کوبالت‌ها توی این داستان‌ها در نقش شرور یا نقشی که کمک میکنن به مردم و به طور کلی این چیزایی که تا الان توضیح دادیم نیستن. برای مثال توی نمایشنامه فاوست گوته از کوبالت استفاده میکنه، اما به مفهوم این موجوداتی که ما توی این بازی دیدیم نیست به هیچ وجه و مربوط هست به الهه خاک. یکی از افسانه های جالب راجع به کوبالت‌ها توی کلن اتفاق میفته. طبق این افسانه شبها گروهی از کوبالت‌ها کارای مردم شهر کلن رو انجام میدادن و مردم به خاطر همین زندگی خیلی راحتی داشتن، تا اینکه یکی از شهروندان کنجکاو که دوستش ببینه این ارواح چه شکلیان، شبونه میره روی زمین و پله ها نخود فرنگی میریزه. این بنده خداها، موجودات کمک کننده، هم شب که میان کار کنن سر میخورن و میافتن روی هم. اون شهروند هم ظاهراً بالاخره به خواسته خودش میرسه و این موجودات رو میبینه و به خاطر این صحنه‌ای هم که به وجود آورده بوده خندش میگیره و بهشون میخنده. این موجودات هم خیلی ناراحت میشن از این قضیه و برای همیشه از شهر میرن و از فردای اون شب همه مجبور میشن دوباره مشغول کار کردن بشن. با پایان پاکسازی معدن پیش مارشال برمیگردیم. مکبراید بهمون جایزه میده و در ادامه هم میگه که کوبالت‌های بیشتری یحتمل توی معدن همچنان هستن که افراد دیگه رو مد نظرش هست به اونجا بفرسته و برای ما کارهای دیگه در نظر داره. کوبالت‌ها چالش اول نورثشایر بودن که من سعی کردم در ارتباط با افسانه‌های محلی به داستانش بیشتر بپردازیم. خیلی ممنونم که ویدیو رو تماشا کردید. تا سری بعد بدرود. ارادتمندم.